سلام به همگی، مریم حبیبی هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدید. این کیک ساده یکی از کیک های مورد علاقه خانوادمه. بسیار خوشمزه است و همینطور که میبینید بافت خیلی خوبی داره و فوق‌العاده نرم و پنبه‌ایه. یه دستور کیک سریع و آسون که خیلی زود و راحت و بی دردسر آماده میشه. بریم تا با هم درستش کنیم. برای درست کردن این کیک خیلی خوشمزه من از 2 تکه پنیر مثلثی استفاده می کنم. شما میتونید از 2 قاشق غذاخوری پنیر خامه‌ای هم استفاده کنید. نصف قاشق چایخوری وانیل میریزم و همینطور 150 گرم شکر معادل 3/4 پیمانه. حالا 3 عدد تخم مرغ اضافه می کنم. با همزن برقی شروع به هم زدن می کنم تا تخم مرغ و شکر کاملا با هم مخلوط شن. وقتی شکر کاملا حل شد همزن رو خاموش می کنم و کنار می ذارم. 120 میلی لیتر روغن معادل نصف پیمانه اضافه می کنم و با همزن دستی کمی هم می زنم. به 150 میلی لیتر شیر معادل نصف پیمانه و 1 قاشق غذاخوری احتیاج داریم. شیر رو هم اضافه می کنم و کمی هم می زنم. برای خوشمزه شدن کیک من از 2 قاشق غذاخوری پودر نارگیل استفاده می کنم. برای این کیک به 220 گرم آرد معادل 1.5 پیمانه احتیاج داریم. من مقداری از آرد رو به همراه 15 گرم بیکینگ پودر داخل الک می ریزم و الک می کنم. خوب هم میزنم تا آرد با مواد کیکمون کاملا مخلوط شه. حالا بقیه آرد رو الک میکنم و اضافه میکنم. دوستان، آموزش های متنوعی از انواع کیک های مختلف و آسون و خوشمزه داخل کانال هست. اگر تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و عضو کانال شید. وقتی که آرد با بقیه مواد کیکمون کاملا مخلوط شد و مایه کیکمون به این صورت کاملا صاف و یک دست شد آماده است. من اون رو داخل قالب میریزم. من برای این کیک از قالب به قطر 26 سانت استفاده می کنم. کف قالب رو کاغذ روغنی گذاشتم و دور تا دور قالب رو با کره چرب کردم. حالا چند ضربه قالب رو به سطح می زنم و بعد اون رو در فر از قبل گرم شده در دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 35 تا 40 دقیقه قرار میدم تا کیک کاملا بپزه. بعد از این زمان کیک خوشرنگ و خوشمزه ما آماده است. صبر میکنیم تا کمی خنک شه و بعد اون رو از قالب خارج میکنیم. من برای روکاری این کیک از ژله بریلو استفاده می کنم. مقداری ژله بریلوی زرد روی کیک میزنم و بعد با مقداری مغز تخمه آفتابگردون تزیینش می کنم. پیشنهاد می کنم این کیک خیلی خوشمزه رو درست کنید که طعمش فوق‌العاده است و بافت نرم و پنبه‌ای داره. امیدوارم که آموزش این کیک ساده و خوشمزه رو دوست داشته باشید. خیلی ممنونم که تا آخر این ویدیو هم همراه من بودید.